مهوش مهوش چرا اینجا خوابیدی؟ هان گفتم همینطوری گردنم کنم ببینم چطوریه. دیگه الکی خوابم برد. خیلی گرونه نه؟ آره خیلی بد میاد. وقتی بندازیش معلوم میشه که چقدر گرونه. آقا شهریار خیلی دست و دل بازه. آره تو که ناراحت نشدی؟ از چی؟ این که بهم گردنبند داده و منم گرفتم. نه بابا، قبل از گردنبند به منم یه ساعت داد دیگه. آره اونم از این گروناست. فکر کنم به من انعام داده. چی؟ هیچی بابا، شوخی میکنم. همینطوری گفتم. بیا بخوابیم، بیا دیگه. برای چی گفتی انعام داده؟ میخواستم بگم مزد دلالی. گفتم اونجوری بدت میاد. انعام به جایزه میگن دیگه. چرا داری این حرفا رو میزنی؟ منظورت از این حرفا چیه؟ نمیدونم. اولا وقتی یه نفر نگات میکرد میومدی تو گوشم میگفتی نگاش کن. نگاه کن چطوری به من زل زده. امروز داشت سر تا پاتو برانداز میکرد، ولی تو متوجه نشدی. داره به چشم بد نگات میکنه. پس موضوع اینه تو به نیت شک داری. من کاری به نیت ندارم. خودم نگاهاشو دیدم. یعنی تو به هم شک داری؟ خفه شو مهوش. من نمیتونم به تو شک کنم. فقط این برام عجیب بود که امشب متوجه نگاهی اون نشدی. اولش منم همینو حس کردم. شکم کردم. ولی متوجه شدم که اون از هر چیز خوبی تعریف میکنه. حتی اگه زنی یکی دیگه باشه. آره شاید. منم از همین موضوع ناراحت شدم. اگه بخوای گردنبندو پس میدم. نه نگهش دار. چرا نگه دارم؟ چون اونجوری منم مجبورم ساعت رو پس بدم. پس بیخیال. تو خیلی بدی. امشب دارم میفهمم که من خیلی بدم. من نتونستم همه چی بهت بدم. اگه حماقت نمی کردی و اون پولو پس نمیدادی امروز با ماشین خودمون میرفتیم. میدونی هر وقت که تو رو نگاه میکنم به خدا میگم خیلی ازت ممنونم. هر وقت هم میخوام یه اشتباهی بکنم حس میکنم با تشکر کردنم ازش دارم بهش توهین میکنم. خب حالا یه چیزی بپرسم. آره تو برای چی مثل من فکر نمیکنی؟ بگو چطوری فکر کنم. فکر کن که منو داری باشه. خب معلومه که دارمت. پس بگو که به جز من چیز دیگه ای نمیخوام. یعنی به خدا بگم من هیچی نمیخوام. اگه اون اجابت کنه واقعا هیچی نمیده. بخواب لطفا. من الان غیر از تو خیلی چیزا میخوام. بسه بخواب دیگه.
همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.